سلام به دوستداران کلش رویال، خیلی به چنل من خوش اومدید. آرمان هستم و بچه امروز در خدمتتون هستم با ریپلای به بتل هایی که زدم توی پس آف لجند. بذارید کاپو نشونتون بدم. 1922 در حال حاضر، که البته خب یه سری جا هم بد بازی کردم ولی خب خوبم بود و واقعا حیفم اومد که واسهتون نگیرم ریپلایشو. از بتل آخر شروع میکنیم که تقریبا بازی رو از دست داده بودم و خیلی کامبک خوبی زدم. دوست براتون بگیرم. این یکی لایو نیست دوستان، حریفمون هم حریف قدریه. از رنگش و اینا میتونید متوجه بشید. اینجا معمولا من ماسک رو میندازم برای اینکه پشتیبانی نده، یه وقت جلوش چیزی بندازه. سوتی اشتباهات من زیاد دارم بچه ها توی بتل هام و یکی از بزرگترین مشکلات من همین موضوعه متاسفانه. این ترکیبم ترکیب ضدیه دوستان، لاوا اسپم. اینجا اشتباهی که کردم دوستان بذارید توضیح بدم. باید وای میستادم پشت لابا، هرچی مینداخت با اسکلت میکشوندم این سمت، بعد تسلا رو میذاشتم که تسلا لاوا رو هدف نگیره. این بدترین حالت ممکنه. این یه اشتباه. اینجا سری ماسک رو انداختم که ابیلیتی رو اینجا فعال خواستم بکنم که متاسفانه نشد دوستان. اینجا هم سرعت اینترنت هم پایین بود و متاسفانه با تاخیر کارت های من میافتاد دوستان، برای همین دیگه نشد و من این تاور رو از دست دادم. اون قسمتی که من اسکلت رو ریختم در واقع این اسکلت برای این بود که به فونیکس رو بکشونم به اون سمت. اینجا فکر کرد که من دیگه بازی رو باختم دیگه، وا دادم. حالا نگاه کنید، از مزیت های ایکس بو کلکتور اینه که شما میتونید بعضی جا کامبک بزنید. این واقعا خوبه. یک لحظه بچه ها اجازه بدید من نوتیکیشنم رو ببندم. خب از اینجا به بعد خیلی جالب میشه بچه ها. نگاه کنید فقط بازی رو ببینید. سریع چیزو کاشتم، مایتی ماینر رو. ببین میدونستم میخواد اسکلتون کینگ بده و این سمت درجا تسلا رو انداختم. اینجا کانکت شد به تاور. اونایی که ایکس پو پلیر هستن میدونن از اینجا حمله کردن خیلی سخته. یه تسلا، دوباره اینجا الکترو اسپریت خیلی کمکم کرد بچه ها. و اینجا هم کانکت شد و تمام. و بازی که تقریبا باخته بودم رو بردم. این از اولین مچ. خب بریم ترکیب بعدی رو ببینیم. یه ترکیب عجیب غریب بود و من واقعا نمیدونم
چه اصول منطقی پشت این ترکیب بود. دقت کنید بچه ها، ماسکو پایین اندازید که دمیج بخوره، ماسکو بندازید بالا. جایی ماسکو باید بندازید که اگر فرض مثال میگم حریفتون فریز داشت، فریز نگیره ماسکو، یا تاور رو فریز کنه یا ماسکو فریز کنه. کنار تاور بذارید ممکنه جفتشون رو فریز کنه. اون گست رو کاری نداشتم، یه ضربه حالا خیلی مهم نیست. و اینجا به راحتی مایتی ماینر جوابگو بود، قشنگ مگانایت رو از بین برد. شما کلا دقایق اول رو باید سعی کنید که کلکتور بکارید. اینجا رو ببینید بچه ها، مایتی ماینر رو ننداختم چون میدونستم لازمم میشه. خوب دقت کنید. این ور خب تسلا جوابگو بود، اجازه دادم بزنه به پشتوانه دمیجی که به من داد. سریع اکسپو رو کاشتم و مایتی ماینر رو انداختم. دوباره اکسپو. اینکه لایو رو زدم چون مهم نبود. اکسپو بعدی اون سمت بچه ها. همیشه دو طرفه کنید، یعنی ایکسپو یه دونه این ور بکارید یه دونه اون سمت. هیچ وقت از یک سمت حمله نکنید بچه ها. اینجا یه خوششانسی که آوردم، ماسک با یک ضربه از بین نرفت با ضربه مگانایت، و این به من این فرصت رو داد که بتونم به راحتی مایتی ماینر رو بندازم. اینجا میدونستم حریفم اکسیر نداره بچه ها و تموم شد. و این هم از این ماچ. خب بریم بتل بعدی. این دوستمون هموطن هست و من رو میشناخت. من گود لایک دادم چون بخواستم ویدیو تهیه کنم. موقعی که پرنس میندازه حریفتون تحت هیچ شرایطی اول کار کلکتور نکارید. دکایی که پرنس دارن مثل مگانایت پرنس یا مثلا ارزم به خدمت شما که جاینت دابل پرنس، کلکتور اول کاشتن اوایل دقایق اول خیلی میتونه خطرناک باشه. الان دیگه میشد کلکتور کاشت چون از نظر اکسیری جلو بودم تا حدودی.
یه لاگ رو انداختم چون اسکلت لازمم میشد. این بچه ها میتونستم کلکتور بکارم ولی نکاشتم. اینجا به نفعم شد کلکتور نکاشتم. ببین اگر اکسیر کم می آوردم متاسفانه هیچ کاری نمیتونستم بکنم بچه ها. اینجا فهمیدم که مایتی ماینر حریفش نمیشه، مجبور شدم از تسلا استفاده کنم. اینجا دیگه کلکتور رو من کاشتم، فکر میکنم کلکتور کاشتم. چون زپش رو زده بود اسکلت ریختم و با یه ماسک هوگ رو دفاع کردم. چرا؟ چون از این ماسک به عنوان پشتیبان میخواستم استفاده کنم و یه حمله انجام بدم. ایکس بوی بعدی از لاین مخالف. اینجا به یه لاگ و یه دونه آیس اسپریتی الکترو اسپریت بسنده کردم. البته الکترو اسپریت رو میتونستم بهتر بندازم. خب بد شد و اینجا گود گیم. متاسفانه حریف نتونست کاری بکنه. بریم مچ بعدی. این ورژن از لاوا رو تا حالا ندیده بودم و اینجوری یه جوری جدید بود. گابلین کیج و بربریان بربر البته. الکترو دراگ هم داشت، میتونه زد بود یه جورایی. معمولا زمانی که شما لاوا حریف میندازه شما میتونید یه مایتی ماینر تو دستتونه بندازید. ببین همون چند تا لری که باقی موند دمیج نسبتا خوبی داد. اینجا ماسک رو انداختم که فونیکس رو بزنه. اینجا سری ماینرش رو انداخت که ماسک منو بزنه اما موفق نشد. کاش اسکلت ها رو بالاتر میریختم، اشتباه کردم. اگه اسکلت رو بالا میریختم اسکلت ها لریا فرار میکردن و دمیج کمتری میخوردم. دقایق اول بازی شما سعی کنید اول یه نیرو به عنوان پشتیبان بندازید به این شکل، بعد ایکس برو بندازید. یعنی همون اول کار نیاین چیز نکنید. اینجوری منظورمه. دقت کنید بچه‌ها، یه دونه آیس اسپریت الکترو اسپریت انداختم و به همین راحتی الکترو دراگ رو زدم. اکسیر منو نگاه کنید، اکسیر اونو نگاه کنید. باید اینجوری از نظر اکسیر بیافتید جلو که بتونید به حریفتون پیروز بشید. خب یه ایکس برو دیگه. اینجا دیگه میدونستم این ایکس برو دفاع نمیکنه. این ماسک رو اشتباه کردم بچه ها، اینجوری انداختم. باید از اون سمت ماسک مینداختم، کارم اشتباه بود. خب به راحتی ماسک بعدی رو انداختم. چرا مایتی ماینر انداختم؟ برای این، چون زمانی که شما مایتی ماینر رو زمین باشه چرخش کارتتون 3 کارتی میشه و این باعث میشه که خیلی راحت سایکل کنید. اینجا یه مایتی ماینر و ابیلیتیشو فعال کردم و الکترو دراگ از بین رفت و این مچ هم تموم شد دوستان. بسیار بریم بعدی. خب مچ بعدی
از این دکای به شدت خطرناک اکسیر گالم و یه جورایی دک میتونم بگم اگر دفاعتون رو سفت نگیرید ممکنه 3 بشید، یعنی خیلی خطرناکه این ترکیب. مایتی ماینر فوق‌العاده است. از اون ور دیگه فهمیدم دیگه باید دفاع رو صفر بگیرم، ولی اینجا یه اشتباهی که کرد. ماسک رو دقت کنید بچه کجا میندازم. و اینجا گذاشتم بزنه چون تاور وسط هم فعال میشد و این بهترین فرصت بود، یعنی واقعا یه فرصت ایدئال بود که تاور وسط من اکتیو شد. اینجا نگاه کنید با ابیلیتی که فعال کردم الکترو دراگ رفت عقب و ماسک تونست الکترو دراگ رو نابود کنه. بچه اکسیر نداشت که اونورم دفاع بکنه و اون تاورش هم به راحتی از دست داد. من یه لحظه فکر کردم که بازی رو ول کرده، ولی متاسفانه اشتباه فکر میکردم. این تصمیم داشت که از عقب نیروهاشو پر کنه و یه حمله سنگین بزنه و من متوجه این موضوع شدم. ایکسپو رو برای دفاع کاشتم. اینجور مواقع یه تکنیک بهتون یاد بدم. زمانی که مثلا یک نیروی مثل نایت یا والکری یا مایتی ماینر یا هر نیروی دیگه ای دارید، سریع اون نیروهای پشت رو بکشید اون بر الاف کنید، یعنی مشغولشون کنید تا این گالمکسی از بین بره. دوستان نگاه کنید من این کار کردم اینجا. بعد دیگه نتونست یه جورایی کنترل کنه. تمام. عالی شد. خب این دیگه از یه تایمی به بعد باختای من شروع شد و یه سری دکای زدم به هم میخورد حقیقتا، اما فکر میکنم برای امروز دوستان کافی باشه. به این دوستمون انگار من خورده بودم قبلا اگه اشتباه نکنم. بذار ببینم. و هر 2 دفعه رو باخته بودیم. یه بار دیگه ببینم. آره 2 دفعه بهش خوردم. این لاوا پلیر مکس. چه جالب. اینجا 2 کرده بودمش. جالبه. آها یه مچ دیگه هستش بچه ها، این خیلی جالب. بذار اینم بگیرم براتون. ایکسپو کلکتور این ورژن. دوستان این ورژنی که من طراحی کردم بهتر از اون دکه. اون دک یه مشکل اساسی که داره ضعف هوایی داره، یعنی نیروهای هوایی رو نمیتونید باهاش بزنید. مثلا اگر لامبرلون فریز یا لاوالون بهتون بخوره رسما باید به باخت تبریک بگید، نمیتونید کاری بکنید با اون دک. زمینیش خیلی خوبه. نیروهای زمینی رو به خاطر مینی پکایی که داره، نیروهای زمینی رو دفاع زمینیش فوق العاده قویه، اما متاسفانه توی نیروی هوایی ضعف داره. حالا نگاه کنید بچه‌ها من چجوری با این
پلی دادم. بذارم اینجا که کارتای حریف رو ببینید. اینجا یه اشتباهی که کردم، ابیلیتی فعال کردم. نمیدونم چرا این کارو کردم واقعا. اصلا نیازی نبود. یعنی تو اون فرصتی که مایتی مانر داشت میرفت نزدیک تاورش، میتونست ماسک من دمیج خوبی بده. حدس میزدم که ایکسپو به کاره. از نظر اکسیری از من جلوتر بود. تسلا برای اینجور مواقع خوبه. اینجا سری لاگ رو زدم بچه، چون میدونستم میخواد نیروی ریز بریزه. بچه کلکتور کاشتن تایم درست میخواد. این نیست که شما هر موقع دلتون خواست بیاد کلکتور بکارید. جای حساس کلکتور کاشتن میتونه به ضرر شما تموم بشه. اونم مقابل دک ایکسپو کلکتور. اینجا گفتم با پشتیبان حمله کنم بچه. ببینید قدرت سایکلو بچه ها، نگاه کنید. اینجا سریع داشتم سایکل میکردم که ماسک دوباره بیاد تو دستم. ولی خب اینجا لاگ رو زود زدم چون دیدم به ایکسپو کانکت شده یه جورایی. خیلی قشنگ دفاع میکرد. اینجا گفتم چیز کنم بگیره. کوین مایتی ماینر رو بگیره، متاسفانه نشد و اینجا تا بیاد ابیلیتی فعال کنه نابود شد کوین. اشتباه کردم اینجا کلکتور کاشتم. باید تسلا میکاشتم. میگم کلکتور ایکس رو اشتباه کردم انداختم. ببین اینجا کلکتور کاشتن اشتباهه. اینجور مواقع کلکتور کاشتن به ضرر شما تموم میشه بچه ها. نیازی واقعا به ایکسپو کاشتن نبود. الان که دارم فکر میکنم یه اشتباه کارم این بود که ایکسپو میکاشتم برای دفاع. با همون ماسک و اینا میشد جمعش کرد. همون واقعا احتیاجی به این همه اذیت نبود، دردسر نبود. که خیلی زود ابیلیتیشو فعال کرد. صبر کردم یه خورده بگذره، بعد کاشتم. بیرویه داشت اکسیر خرج میکرد بچه ها و تمام شد. راحتی بازی رو باخت. یعنی دک من واقعا نسبت به دک اون برتری داره از نظر قدرت. دفاع زمینی و هواییش، دفاع هواییش که خیلی بهتره. خب بچه امیدوارم که لذت برده باشید. اینم از این ریپلای زیبا و یادتون نره که لایک کنید و ساب کنید که باعث دلگرمیه. عشق منی. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.